وبسایت صدا و سیمای مرکز مازندران تقدیم می‌کند. دوغلیه. مواد لازم: دوغ 1000 گرم، گشنیز 200 گرم، اسفناج 400 گرم، سیر سبز 100 گرم، آرد 100 گرم، تخم مرغ 4 عدد، نعنا 100 گرم، نمک 10 گرم، روغن 10 گرم، دانه های ریز برنج یا چپا 300 گرم. طرز تهیه دوغلیه: دوغ رو خوب به هم میزنیم. چپا یا دانه های ریز برنج رو به دوغ اضافه میکنیم. دوغ، آرد و تخم مرغ رو با هم مخلوط کرده و خوب هم میزنیم. مواد آماده شده رو به مخلوط دوغ و چپا یا دونه های ریز برنج اضافه می کنیم. مواد رو روی بنکله می گذاریم. بنکله اجاقیه که روی زمین درست کرده باشن که به اون تشکله هم میگن. مواد رو تا زمان جوش اومدن به طور مداوم هم میزنیم. سبزی ها رو شسته و به اندازه‌ای که در آش به وضوح دیده شود خرد می کنیم. سبزی رو به مواد در حال جوشیدن اضافه می کنیم. سیرداغ و نعناداغ رو بعد از جوش اومدن مواد دوغلیه به این آش اضافه می کنیم. بعد از مدت 45 دقیقه دوغلیه آماده است. خواص درمانی دوغلیه: این غذا حاوی کلسیم و فسفر دوغ، انواع ویتامین های آ، بی، سی و فیبر در سبزیجات، نشاسته در آرد و پروتئین ها در تخم مرغ و چربی ها در روغن و تخم مرغ می باشد که به دلیل داشتن انواع مواد مغذی در تامین کالری بدن نقش عمده و بارزی دارد. تهیه شده در وبسایت صدا و سیمای مرکز مازندران. mazandaran.irib.ir